سلام، وقتتون بخیر. با برنامه این هفته چندشنبه در خدمت شما هستم. منم که میشناسید، سینا ولیالله. البته میدونم کافی نیست این اطلاعات، اجازه بدین با کت و شلوار قهوه‌ای برای اون دسته از دوستان، پیراهن بنفش کمرنگ یعنی بنفش روشن و کروات قهوه‌ای که این قسمت اگر احیانا رنگش به صورت قرمز دیده میشه، قرمز نیست، قهوه‌ای خاصیه در واقع، و کفشام قهوه‌ایه و کلن یعنی با کل لباسی که هفته پیش تنم بوده فرق میکنه. ممکنه تیره باشه، ممکنه یه مقدار به علت مشکلات جسمی و حالا کوررنگی یا مشکلات دیگه، خیلی از دوستان که هیچ کاری دیگه جز فکر کردن راجع به لباس بنده ندارن، لباس ها شبیه هم دیگه باشه یا رنگ و شکلش یکی باشه، ولی خدمتتون عرض بکنم که نه، اینا یکی نیست. هفته پیش سرمه ای بود، خطای راه راه داشت اگه اشتباه نکنم، و این هفته به طور کامل رنگش متفاوته. موهام هم که همین شکلیه که هست دیگه. البته دوستان فرموده بودن که این موها مال خودته یا نیست، عرض کنم خدمتتون که نه، مال خودم نیست، اینا مال برادر بزرگمه که ازش قرض میگیرم برای برنامه و استفاده میکنم در برنامه، بعد آخر برنامه میبرم بهش میدم، هم موهاشو هم یکی دوتا دیگه از اعضای بدنشو که دیگه حالا چون اینجا زیاد استفاده نمیشه من راجبش صحبت نمیکنم. اما خدمتتون عرض بکنم که من میدونم که خیلی از دوستان واقعا این اسم و این اطلاعات به دردشون واقعا نمیخوره در این زندگی، حق دارن و دوست دارن که از خیلی نکات دیگه باخبر بشن. اینکه مثلا چه میدونم ماشینم چیه، رنگش چیه، زن دارم، مجردم، اگه زن دارم زنم رو کجا پیدا کردم، از کجا آوردم مثلا زنه رو، بعد بچه دارم، بچه ندارم، قرمه سبزی دوست دارم یا قیمه، آبگوش دوست دارم، میخورم بعضی وقتا، کله پاچه چطور، دیگه تحصیلاتم چیه، متولد چه ماهی هستم، و هزاران پرسش و ابهام بزرگی دیگه که هر کدومشون میتونه یک بحران لاینحل باشه برای این دوستان. باید هم اینجوری باشه. اینا که مسائل بی ارزشی مثل مشکلات اقتصادی و احیانا ناهنجاری های اجتماعی نیستن که ما باهشون مثلا خیلی ساده برخورد کنیم و بی توجه باشیم، که این کار در واقع کنجکاوی محسوب میشه، که البته یک عده برای اینکه بخوان اعتبارش رو از بین ببرن، لوسش کنن به قول معروف، یه چیز دیگه بهش میگن که میشه چی بود؟ آقای کارگران ببخش، من نمیتونم اینو بگم، چیه؟ یه بار دیگه بگم. فضولی، فضولی. آقای کارگران محبت کردم برای تلفظ صحیح این کلمه رو به من یادآوری کردن، ممنون آقای کارگردان، خیلی بزرگواری کردید. تمنا میکنم، نخواهش میکنم، شما خودتونم واقعا یکی از اساتید زبان ادبیات فارسی و فضولی هستید که کم فضولی نمیکنید. البته من خدمتتون عرض بکنم که این واژه با فرهنگ ما کاملا بیگانه است و طبیعیه که من نتونم، و خیلی‌ها دیگه هم مسلما نمیتونن راحت این کلمه رو، تلفظش رو استفاده بکنن. به هر حال این فضولی که میگن، این کلمه عجیب، ربطی به ما که نداره، این یک حرکت تزریقاتی بوده، از همون تزریقاتیه که بارها اشاره کردم که یعنی کلا همه دنیا ول کردن کارو، زندگیشون رو اومدن که فقط یه چیزایی رو به ما تزریق بکنن از جمله فرهنگ‌های ناقص خودشون رو، چون میدونید بالا میبینن که ما چقدر خوب داریم از فرهنگ خودمون حفاظت میکنیم، برای همین اینا میشینن فکر میکنن ما که فرهنگمون داره نابود میشه، که این کسی که داره این دوربین رو اینقدر بالا و پایین میکنه، محبت کنه که اینقدر تکونش نده، برگرده به سر جای اصلی خودش، بذاره که من تمرکزم رو داشته باشم. من نمیدونم چرا بچه‌ها هی با دوربین ور میرن. البته نمیخوام فضولی بکنم در کار این دوستان، من نه اینکه بگم آدم فضولی هستم، من خیرخواهم، میگم خیرخواهی میکنم، برای اینکه میگم یه موقع دستشون مشکل پیدا نشه، کتف و کمرشون، چون برای این دوربینا سنگینه، برای چی بیخود بجات بچه‌ها اینقدر خودشون اذیت کنن. داشتم عرض میکردم خدمتتون که میبینن که ما چقدر خوب از فرهنگمون حفاظت میکنیم و در واقع
فرهنگ این غربی‌ها داره به فنا میره. خب میشینن فکر میکنن چه جوری میتونن فرهنگ خودشون رو حفظ کنن، میگن چه جایی امن‌تر و مطمئن‌تر از اینجا، بریم یه جوری تزریق کنیم ناغافل به اینا که اینا بدونن که خودشون بفهمن، همینجوری تزریق ما رو، ببخشید، فرهنگ ما رو که در بهشون تزریق شده رو ازش پیروی بکنن و حفظش بکنن. برای همین این کلمه کاملا لاتین فضولی هم وارد فرهنگ ما شده و بدون اینکه ما بدونیم یعنی چی، هی بی خود و بی جهت مثلا فکر میکنیم یعنی این کارهایی که ما داریم میکنیم، در صورتی که کاملا غلطه. یک حرکت ناجوان مردانه بوده به صورت ناغافل، آخ اینجوری مثلا به ما تزریق شده. ما اصلا اهل این چیزا نیستیم، والله ما اهل این چیزا نیستیم. این اصلا اینا انگه به ما میچسبونن. کنجکاوی با فضولی، با این کلمه عجیب و غریب کاملا فرق داره. اینکه کسی دنبال اینه که از شماره شناسنامه جد و آباد طرف گرفته تا شماره پای بچه‌ش، محل قرار گرفتن قاشق و چنگال توی کابینت‌های خونه، اضافه حقوقش در ماه گذشته و در ماه آینده و خیلی چیزای دیگه سر در بیاره، اینا از سر کنجکاوی یک رفتار انسان دوستانه و خیرخواهانه است. مگه نشنیدین که میگن بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چه عضوی به درد آورد روزگار دگر عضوها را نماند قرار. نمیدونم چرا ما بعضی وقتا که توی برنامه‌های تلویزیونی مون می‌خوایم شعر بخونیم یه دفعه اینجوری میشیم. اصلا هم تبلیغات مالتی این ربطی به موضوع برنامه نداره، همینجوری کلا یه دفعه اومد تو ذهنم چون دیدم خیلی حالا هوا الان توی اون شرایطی، گفتم بگم که مثلا تبلیغ که می‌خوایم بگیم مثلا میگیم بانک غلام با افتتاح حساب در بانک غلام. چرا نمی‌تونیم بگید بانک غلام با افتتاح حساب در بانک غلام زندگی خود را تأمین کنید و تضمین آینده خود را به ما بسپارید. ببینید چه قشنگ شد. همین شعرم باز دوباره من همون سبک خوندم که اشکال نداره، ربطی نداره، البته بازم نمیخوام فضولی کنم توی کارهای دیگران. خدمتتون عرض بکنم که داشتم راجع به عضو صحبت میکردم که این عضوه که به درد آمده در واقع میتونه شما باشی و وقتی که شما درد میگیری خب بقیه عضوا که ماییم خب ما بیقرار میشیم دیگه. نمیشه که کسی رو در واقع به خاطر این بیقرار شدنش از روی انسان دوستی و از روی خیرخواهیش سرزنش کرد که چرا دنبال اینی که از رازهای مردم سر در بیاری. این کار مثل این میمونه که بگیم کمک به یک همنوع یه کار زشت. اینا خب درست نیست. یه کسی هم از در نصیحت در اومد که خب عزیزم برو یه کار مفید بکن، کتاب بخون، روزنامه مطالعه کن، تحقیق کن، نمیدونم از این کارا بکن، شک نکنید که ریگی به کفشش داره. چون در بهترین حالت به شما که دغدغه درد مردم رو دارید داره حسودی میکنه. ولش کنید، بهش محل نذارید. یا اگر میتونید، یعنی دستتون باز هست اونقدر، سر به نیستش کنید یه جوری این آدم حسود رو. من نمیفهم آخرش میخوام به چی برسن. چرا اجازه نمیدن که یکی برای همدردی با همنوعش تلاش کنه و برای آگاهی از مشکلات اطرافیانش تمام راز و رمز زندگی اونا رو بیرون بکشه. یه نکته رو یادم اومد. هفته دیگه سال نو میلادیه، سال 2014 است و من همینجا به همه هموطنان مسیحیمون، به همه البته به خصوص هموطنای مسیحیمون تبریک میگم و امیدوارم که سال بسیار خوبی رو داشته باشیم هممون با هم دیگه، هم شما داشته باشین هم ما داشته باشیم. نه اینکه بخوایم فضولی کنیم توی سال نو شما، در واقع قصد فضولی نداشتم، فقط خواستم سال نو رو بهتون تبریک بگم. اما شما اگر احیاناً اطلاعاتی دارید راجع به در و همسایه، این البته دیگه از مطلب سال نو دیگه جداست، اگر احیانا مطلب یا موضوعی یا عکسی یا فیلمی چیزی از در و همسایه دارید، از فک و فامیل دارید، اینا رو محبت کنید بیاید روی صفحه فیسبوک ما، روی توییتر ما، روی اینستاگرام ما با هشتگ‌های چندشنبه، سینا ویلچ و فارسیوان با ما به اشتراک بذارید. بذارید ما هم از راز و رمز زندگی اطرافیان شما و همینطور در و همسایه و آدمایی که نمی‌شناسیم با خبر بشیم. شاید بتونیم کمکی باشیم. اینایی که صبح تا شب دغدغه‌های بزرگ دارن برای آگاهی از امورات زندگی مردم،
به دو دسته تقسیم میشن. یه عده که اساساً موضوع رو از بیخ و بن منکر میشن. من؟ چه؟ من چی کار دارم به زندگی شما؟ وقتی هم براش توضیح میدین که بابا من دیدم، خبر دارم که کجا دنبال آمار زندگی من بودی، فکری با کی طرفی، چی فکر میکنی؟ میگن که من خودم به اندازه کافی بدبختی تو زندگیم دارم، دیگه وقت ندارم برای این کارهای بیخودی و احمقانه. اینا بی نظیرن، حرف ندارن اصلا. یعنی اینا جدا از اون حس نودوستی که اشاره کردم، شکست نفسی هم دارن. یعنی دارن کار به این قشنگی و زیبایی رو انجام میدن اما گردن نمیگیرن. همینا هستن که آدم با دیدنشون بغض تمام به وجودش و گلوشو میگیره که چه انسانهای نودوستی هستن توی این دنیا و ما حواسمون بهشون. یه عده دیگه هم هستن که وقتی در واقع کلشون رو تا آخرین مهره ستون فقرات توی سوراخ زندگی مردم میکنن، شجاعانه میستن و از این رفتارشون دفاع میکنن. مگه از دیوار خونه مردم بالا رفتن یا حق بچیتی مخوردن که بترسن؟ معلومه که باید شجاعانه از کارشون دفاع بکنن. میگن که من قصدم فقط دلسوزی بوده. آخه چجوری بگم آقای عزیز، من وقتی دیدم شما اون روز با اون خانم صحبت میکردین یادم اومد که چقدر خانومتون تو این زندگی زحمت کشیده، چقدرم خوشگل هستن ماشاءالله خانومتون لامصب. دلم سوخت برای اون بچه خوشگل مامانیتون، الهی که قربونش برم. من الان کلاس چندمه؟ بله، یادم اون بچه‌ای که تو راه افتادم، گفتم مبادا حالا به هر حال خانم گلتون بفهمه که شما با کسی ارتباط دارین بعد زندگیتون به هم بریزه، بعد این بچه‌ها بی پدر بزرگ بشن. خب هر حال فکر این چیزا بود که یه مقدار من رو باعث شده بود که دچار یک استیصالی بشم و ندونم که واقعا باید چیکار کنم. من به شما سفارش میکنم، به شما نه البته، به اون دوست عزیز نودوست که به خاطر حرف چهار تا آدم همیشه معترض که هر کاری بکنی اعتراض میکنن، دست از کارهای خیرخواهانه و کنجکاوی های مثبتتون بر ندارید. نکنید، ادامه بدید به راه دور. خب ما برای یعنی از این برنامه سعی داریم میکنیم، این 100% نیست، یعنی از فردا پس فردا نه این خیر ما رو بگیرید که چی شد و چرا این اتفاق افتاد، چون ممکنه حالا چه میدونم یه اتفاقی بیفته و مثلا یه هفته نتونیم این کار رو انجام بدیم. خودتون اذیت نکنید، ناراحت نکنید. یه بخش گزارشی به برنامه اضافه کردیم که سه تا از جوانای بسیار با استعداد ایرانی برای ما گزارش هایی رو تهیه میکنن، سحر و لیزا و مازیار، در رابطه با موضوع برنامه. هر هفته قرار این کار رو انجام بدن و ویدیوها رو برای ما بفرستن، ما این گزارش ها رو براتون پخش کنیم. گزارش خیلی جالبیه، بریم این گزارش رو اگر موافقین با هم ببینیم. میتونی ما چند تا سوال ازتون بپرسیم؟ نه مرسی. شما فکر کنید خودتون فضول هست نایا؟ نه کلا اصلا، من این واژه فضولی رو من به نظرم یه واژه درستی به کار نمیره. فضولی کردی تا حالا تو کار کسی؟ نه دیگه، دروغ نگین، یه راست بگین، یه فضولین یا نه؟ اگر هدفمون کمک به هم دیگه باشه قشنگه، ولی اگر بخوایم به اصطلاح برای دیگران مشکل ایجاد بکنیم این بده. فضولی نکردین تا حالا؟ چرا راستش بخوایم؟ آره بله. فیسبوک دارین؟ من نه متاسفانه. خدا دارم ببخشید. این تنوع آدم ها سوست دارن فضولی کنن، هم خوبه هم بده. فضولی کردن این ستا خدا وکیلی. فضولی حالا تا چی باشه؟ میتونی ما چند تا سوال ازتون بپرسیم؟ من دمیم فرودگاه خیلی گیرم. یعنی همه هم یا دارن میرن فرودگاه یا دارن میرن سر کار. شما هم اگر احیانا میتونید این کار انجام بدین و برای ما ویدیوهای خودتون یا گزارش‌های خودتون یا حالا هر چیز دیگه‌ای که جالبه میتونید آماده کنید و برامون بفرستید، دریغ نکنید. خدا برای چی نگرش می‌دارید برای خودتون؟ بفرستید برای ما. فیسبوک و توییتر و اینستاگرام با هشتگ‌های معروف در خدمت شماست. منتظر هستم.
ما یه مسابقه عکاسی ترتیب داده بودیم با عنوان مسابقه عکاسی سرو نو. خیلی از دوستان و علاقمندان عکاسی هم شرکت کرده بودن و کلی برای ما عکس فرستاده بودن. عکسای بسیار زیبایی که واقعا هر کدومشون ارزش برنده شدن رو داشتن. یه هیئت داوری هم انتخاب کرده بودیم که متشکل از عکاسان ایرانی و خارجی بود که به مدت 2 روز تمامی این عکس‌ها رو بررسی کردند و در انتها 12 عکس رو از بین تمامی عکس‌های ارسال شده انتخاب کردند. کار بسیار سختی بود. یه نکته خیلی بانمک هم این وسط پیش اومده بود که تمامی کسایی که عکس فرستاده بودن یکی یکی اونایی که عکسشون انتخاب نشده بود به جز این 12 نفر اومده بودن روی صفحه فیسبوک و جاهای دیگه اعتراض کرده بودن که ما حقشون رو خوردیم، یادآورا حقشون رو خوردن و طبق معمول ناداوری شده در حق این دوستان عزیز. عزیز دل من، هنرمند جان دل من، عشق من، اگه قرار بود هر کی که عکس فرستاده همین جوری که شما فکر میکنید فکر کنه، که هیچ وقت هیچ جایی اصلا به برنده ما نمیرسیدیم، که چون بالاخره یه تعدادی رد میشن یه تعدادی قبول میشن دیگه. 10 نفر داور نشستن انتخاب کردن. حالا نظر این 10 نفر در رابطه با عکس ها اینجوری بوده. و بالاخره برندگان مسابقه عکاسی سرو نو، شاهو کریمیان، علیرضا توکلی، هادی طباطبایی و هدیه صالحی. فارسیوان از همه شما که در این مسابقه شرکت کردید تشکر میکنه. سرو نو، نگاهی متفاوت به محیط زیست. اینم خدمت شما عرض بکنم که حالا الان احتمالاً کلی معترض خواهیم داشت که چرا به ما نگفتین ما تو مسابقه عکاسی شرکت کنیم. خدمتتون عرض بکنم که اگر اون موقع که بهتون میگفتم برین صفحه فیسبوک فارسیوان یا صفحه فیسبوک من رو لایک بزنید، فالو کنید که خبرو به دستتون برسه، برای همین موقع بود. ما اینو تو فیسبوک اعلام کرده بودیم. هر کی هم که توی فیسبوک دنبال خبرهای ما بود، خبر عکاسی رو شنیده و توی مسابقه شرکت کرده. اونایی هم که دیگه نشنیدن دیگه تقصیر من نبوده به خدا. تازه توی برنامه خود منم به صورت زیرنویس رفته. حالا این مسابقه تموم نشده، ما مسابقه های دیگه ای هم داریم برای موارد دیگه که به زودی اعلامش میکنیم. محبت کنید برید روی صفحه فیسبوک فارسیوان لایک بزنید و فالو کنید که اخبار به دستتون برسه، که یه موقع عقب نمونید. اون وقت ممکنه دوباره جایزه های بهتر و قشنگتر و جذابتری داشته باشیم که اون وقت شما از داشتنش محروم بشید. یادم اومد، ببینید این واسه خود منم پیش اومد. مثلا توی تاکسی نشسته بودم، بغل دستیم داشت با یکی از دوستاش اسمس بازی میکرد. یه جایی من داشتم نگاه میکردم، من داشتم میخوندم، دیدم که اون دوستش یه جواب خیلی بدی بهش داد که واقعا به نظر من جایز نبود در اونجا. من به این بغل دستی گفتم این خیلی بچه پر روه، به نظر من یا جوابشو نده یا بده من جوابشو بدم. البته یه مقدار رفتار چون فکر میکنم با نو دوستی اونقدر آشنا نبود و نمیدونست که من خیرشو میخوام و صلاحشو میخوام، یه مقدار برخورد غیر دوستانهی با من کرد، ولی خب اشکالی نداره. من توی راه خودم استوار هستم و همچنان با جدیت به این راه ادامه میدم. به هر حال اینا نکاتیه که ما باید بهش دقت بکنیم. درست نیست که اتفاقاتی دور اطراف ما بیفته و ما بدون هیچ واکنشی از کنارش رد شیم. این انسان دوستیه. اگر کسی گفته فضولیه، دروغ گفته. خب این که از تلفن، این تلفن و اس ام اس که هر کی هر جا دیدین که داره توی اس ام اس بازی یا توی هر گونه ارتباط مسیجی باهاش بد برخورد میشه یا داره بد برخورد میکنه، جلوش رو بگیرید و نذارید این اتفاق بیفته. یه کار دیگه هم هست که من همینجا بهتون توصیه میکنم حتما انجام بدین، خوبه. اگر دیدین یه نفر داره تلفنی صحبت میکنه، چه حالا داره دعوا میکنه چه داره عاشقانه با یه نفر صحبت میکنه، فرقی نمیکنه، برید جلو و بپرسید کیه این که داری باهاش حرف میزنی، بپرسید کی بود، اگرم قطع کرده بود فلفور بپرسید کی بود، و بعد هم ادامه بدید این صحبت رو، ادامه بدید، بپرسید کی بود، چی میگفتین به هم دیگه، بعد پیگیر قضیه بشید، نشون بدین، بذارید همه بفهمن که این نوع جوون مردی ها هنوز بین ما از بین نرفته. حالا هی بدخواها بشینن بگن که این کارا اسمش فضولیه. ما که خودمون فرق فضولی و نوع دوستی رو میفهمیم، پس بهتر به این حرفای پوچ و بی ارزش توجه نکنیم.
حالا اینا هیچ در دنیای امروز که کامپیوتر و تجهیزات شبیه اون مثلا تبلت و موبایل و البته این تبلت چیز خاصی نبود ولی همون تبلت و موبایل و این چیزا رواج زیادی پیدا کرده، دنیا برای انسان‌های دلسوز بهشت شده. مثلا میریم خونه یکی، مثلا کامپیوترش اونجا رو میزه، بهش میگیم که میشه با لپتاپتون یه دقیقه برم فیسبوک رو چک کنم. بعد که رفتیم توی فیسبوک، اگر دیدیم فیسبوک ایشون بازه، یک موقع نه به خودش خبر بدین نه خودتون ساین اوت کنیم و بیاین بیرون. قشنگ چک بکنید ببینید مسیجاش چیه، با کیا صحبت کرده، با کیا در ارتباطه، با کیا عکس داره. کلا اگه خواستین سیتینگ متینگش هم عوض بکنید بکنید، چون به هر حال خدا رو چه دیدی، شاید یه روزی یه اتفاقی افتاد. شما به هر حال اگر در جریان شرایط و اتفاقات زندگی ایشون و کاری که تو فیسبوک میکنه باشید، میتونید کمکی باشید براش. یکی دیگه از پروژه ها و کمپین هایی رو که ما در فارسیوان بهش پرداختیم، کمپین به نام زن هست که به معضلات و مشکلات زنان در جامعه رسیدگی میکنه و در این رابطه ویدیوها و مطالب مختلفی رو در فیسبوک و همینطور در شبکه های اجتماعی مختلف ما منتشر کردیم. همینطور پروموهای زیادی رو در فارسیوان دیدید در این رابطه و خیلی از دوستان هم محبت کردن و نظرات خودشون رو، خاطرات خودشون رو، عکس‌های خودشون رو، مطالب خودشون رو به طور کلی برای ما ارسال کردن. راه ارسال مطالب هم همون هشتگ به نام زن هست که در برنامه‌های قبلی براتون اعلام کرده بودیم و امیدوارم هم که شما دوستان هر مطلبی رو که دارید اگر این هشتگ رو کنارش بذارید، هر جا حتی روی صفحه فیسبوک خودتون هم بنویسید، به دست ما میرسه. یعنی ما از طریق این هشتگ، شما دیگه کاری نداشته باشید ما چجوری این کار انجام میدیم، شما فقط هشتگ به نام زن رو کنار هر مطلبی توی هر صفحه فیسبوک یا حتی صفحه فیسبوک خودتون دوستانتون بنویسید، به دست ما میرسه دیگه. این که چجوری این اتفاق میفته رو دیگه کارشناسان و متخصصین امر میدونن، منم نمیدونم که بهتون بگم. کامنت های زیادی هم در رابطه با همین پروژه به نام زن به دست ما رسیده که بسیار زیبا هستن. اگر موافق باشین من یه چند تا از کامنت ها رو بخونم، بعد بریم با هم دیگه کامنت های دوستان رو ببینیم. خانم سیمین گفتن که زن یک مادر، یک عاشق، موجود فداکار، کارگر بیمزد، گرمابخش خانه. هرچه بگم کمه، حق خودمان را میخواهیم، نه کمتر نه بیشتر. عرفان گفته خدایش زنان در ایران سختی‌های زیادی رو تحمل می‌کنند و هرچه برنامه برای زنان بسازید کمه. کار خوبی است. بهروز عزیز گفته که ما هم با برابری کامل حقوق زن و مرد موافقیم و البته این کاری که انجام میدید کاری بزرگ و راهی دشواره که در اون پیروز و موفق باشید. ممنون. و حالا اگه موافق باشیم بریم تعدادی از کامنت‌ها و نظرات شما دوستان رو در رابطه با این کمپین یا پروژه به نام زن ببینیم. خب این از کامنت های زیبای شما دوستان. اما بریم سراغ یکی از ویدیوهایی که بچه ها درست کردن برای پروژه به نام زن. ویدیوهای بسیار زیبایی هست که مسلماً در ساعات مختلف در طول برنامه های مختلف دیدین روی فارسیوان، اما تو این برنامه هم خب بهشون میپردازیم و یکی از این ویدیوها رو براتون انتخاب کردیم که دعوت میکنم با هم ببینیم. از همه آدم های دوست داشتنی دور و برم تو این سالها یه نفر هست که بیشتر از بقیه تو موفقیت های من نقش داشته. اولین بار که دیدمش دبیر ورزش دبیرستان دخترانه توحید بود و من دختر شیطون و بازیگوش دوم دبیرستان.
تشویق‌ها، همراهی و حمایت اون بود که باعث شد برم طرف ورزش دو میدانی و به اینجا برسم. دارم آماده میشم برای سفر. تیم ملی داره میره برای شرکت تو مسابقات قهرمانی آسیا. قبل از پرواز ولی یه نفر هست که میخوام صداشو بشنوم و بهش بگم به خاطر همه چیز ازت ممنونم. این داستان منه. داستان تو چیه؟ فرهنگ غنی ما حکم میکنه که اگر یه زوجی که تازه رفتن خونه بخت رأس 6 ماه اول بچه دار نشدن، ما هی بریم سرک بکشیم توی همین 6 ماه ببینیم عروس خانم باردار شده یا نه. به هر حال هر چی باشه اسممون انسانه، شاید مشکل دارن یا تجربه کافی ندارن. اصلا باید هر جوری که از خودمون رو برسونیم توی اتاق خوابشون، حالا یا زیر تختی قایم شیم یا توی کمدی یا نمیدونم دوربینی کار بذاریم، شده حتی اگر از بالکن طبقه بالا آویزون بشیم یه نفر رو بگیم که مچ پاهامون رو بگیری که ما به دقت بتونیم بررسی بکنیم اینا توی اتاق خواب دوران کار رو درست انجام میدن و چرا واقعا بچه دار نمیشن. اینا کارهای مثبت محسوب میشه، اینا انسان دوستیه. ما نمیتونیم بگیم که بچه دار نشدن اینا به ما ربطی نداره. که اگه قرار بود همه انسان‌های روزگار قدیم تا به حال اینجوری فکر کرده باشن که الان نژاد بشر تا حالا منقرض شده بود، رفته بود پیکارش، اون وقت 4 تا جلبک و درخت و این چیزا بودن که در واقع تمدن بشری رو به ارث می‌بردن. ما باید از انقراض نسل بشر به خصوص نسل خودمون جلوگیری کنیم. اجازه نمیدم. اینستاگرام داری؟ بله اینستاگرام. خب پس موقعی میری اینستاگرام اون می‌زنی رو اون خونه چیکار می‌کنی؟ نگاه میکنم به عکسای همه که که چی بشه؟ که نگاه کنم اونم چی پست کرد که ببینی چی کار میکنه. فضولی فضولی. خب یعنی فضولی میکنی دیگه؟ یکم بیشتر از یکم. خب آدم فضولی هستی یا نه راستش؟ تقریبا. شما فضولی تا حالا کردین؟ زیاد تا دلتون بخواد. تا دلم. ازدواج کردیم میبینی خانمت مشکوکه که خب باید بری فضولی کنی ببینی چی کار میکنه دیگه. خب ولی اگر شما مشکوکی خانومت نباید بیاد فضولی کنه به نه دیگه اصلا. فضولی خوبه یا بده؟ آره خوبه. فضولی بعضی وقتا خوبه بعضی وقتا هم خوب نیست. او اصلا توی این مایه ها نیست. نه چی پوشیده کی چی خیلی؟ نه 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 اصلا توی این چیزا نیستم. ما برای انسان ها، انسانیت، دوستامون، قوم و خویش و در و همسایه یا هر کسی که یک نیمچه شناختی ازش داریم حرمت قائلیم و مجدانه باید بکوشیم ضمن کشف تمام راز و رمزهای زندگی شخصیشون کمکی هر چند ناچیز در پیشرفت این عزیزان هم انجام بدیم. بازیگر ایرانی تعدادشون خیلی زیاده، همشون هم با استعدادن. یه عده‌شون خارج از کشور فعالیت میکنن و در فیلم ها و سریال های بین المللی زیادی حضور داشتن، در فیلم های هالیوودی، در برنامه ها و سریال های مختلف هالیوودی، آمریکایی و اروپایی، و نقش های بسیار زیبایی رو هم ایفا کردن، نقش های بیادماندنی که نامشون رو به نوعی به عنوان یک بازیگر، به عنوان یک بازیگر ایرانی سر زبان‌ها انداخته و در تمام دنیا شناخته شدن. تعداد این بازیگرایی که در واقع توی دنیا برای کارگردان‌ها، بازیگرها و دست‌اندرکاران سینمای جهان شناخته شده هستند، مطرحن، انگشت شماره. یکی از این افراد امشب مهمون ماست. بازیگر بسیار خوب ایرانی سریال هوملند یا سرزمین مادری که قراره به زودی از فارسیوان پخش بشه، نوید نگهبان. ممنونم. خوبی هستی؟ خوبی هستی؟ خوبی هستی؟ شرمنده خیلی برخورده؟ میبخشیم آخه مثلا ماشالله پا قبل بچه هست میدون راجعی چی راجعی خوشی میگم من نگم بگم نگم آی آی. خیلی خوش آمدی. چه خبر؟ خبر نیستش. دبی خب
تا حالا که خیلی بهم خوش گذشته. خوب بوده؟ همه چی خوب بوده؟ خیلی خوب بوده. خیلی خوش گذشته. خیلی عالی بودش. واسه فستیوال، واسه اسکوار مگزین. خب. That been very nice. That been very kind. خیلی خوبه. خیلی خوبه. خب. ما توی این برنامه با همه شوخی داریم. شوخی کنیم. با همه. فرقی هم نمی‌کنه. اهل شوخی هستی یا بسگی به شوخی دارم. با چه برنامه، چه نقشه‌ای داری واسه من؟ نقشه رو که آخر مصاحبه بهت میگم. باشه. خب. اوکی. ولی باید قبول کنی. یعنی هر نقشه‌ای که داشتیم واسه باید قبول کنی. Why not? Let's shake on it. پس قول داری که قبول کنی. آمین. دوستان ازش قول گرفتم. قول گرفتم آخر مصاحبه قراره که یک بازی جالب داشته باشیم. ببینم چی میشه. دقیقاً. خب نبی جان، یه مقدار از خودت برای بیننده هامون بگو. چه زمانی کار حرفه‌ای رو شروع کردی؟ چه جوری شروع کردی؟ کار حرفه‌ای رو از آلمان، توی آلمان شروع کردم. واسه یه کمپانی تئاتر توی کایزرلاترن. سال 86 بودش. 1986. و یه چند تا تئاتر روش کار کردم که تئاتر رو ما توی کایزلاتن باز می‌کردیم، بعد این تئاتر رو می‌بردیم شهرهای دیگه. یه تور داخل کشور می‌ذاشتین در واقع. بعضی‌هاشون تور داخل کشور داشتش، بعضی‌هاشون فقط نمایش توی خود شهر بودش. و اون به اصطلاح شروع کار پروفشنال من بود. یعنی من اولین چکی که گرفتم، من فکر می‌کنم سال 86 بودش، چون اولش که من رفتم یه مدت همینجوری مجانی کار میکردم، فقط کار میکردم که ببینم وارد تئاتر بشم. فکر میکنم اولین چیزی که من گرفتم 70 دوچ مارک بودش، که میشد 35 دلار. 70 مارک آلمان. 70 مارک آلمان، آره. و خوب بود. It was a good time. این کار تئاتر رو دوستشی اصلا بازیگر تئاتر بشی یا دوستشی بازیگر سینما بشی یا تئاتر شروع کردی؟ من کار هنرپیشگی رو همیشه دوست داشتم. هیچ موقع یادم نمیره اولین نمایشنامه‌ای که روش کار کردم، من 8 سالم بود توی دبستان بهشت کودک مشهد. و مشهدی هم هستی؟ مشهد مدنمو نمیگم. یه بله. توی مشهد نقش یک نمایشنامه آخر سال بودش و نقش یک عاقل رو بازی میکردم که به اصطلاح دو تا جوون دختر پسر داره عقد میکنه. چند سالت بود اون موقع؟ 8 سالم بود. من 8 ساله عاقل چه بودی؟ آره. خطام هنوز یادمه. چند تا خط بود؟ چند تا نقشه بود؟ خیلی بودش، ولی یه تیکش خیلی خیلی یادمه. میخوای بهت بگم؟ آره بگو. اوکی. خب اینجوری بود، میگفت انکه تو وزبش تو دو دست رخت و تو مدبخت و سه چهار تا کله قند، کمی نقل و نبات و شیرینی، حالا راضی شدی؟ عروس خانم، دوباره میخوانم، درست گوش بده. هر کسی که وارد بازیگری شده، یه بازیگری به هر حال باعث شده که وارد اون هیته بشه. همه بازیگرا. مال تو کی بوده؟ من مامانم همیشه میگفت بروز سوزوقی تقصیر بروز سوزوقیه که تو دکتر نشدی. من فکر میکنم تقصیر اون بوده. 70000 تومانی دیگه. حسن پپه 70000 تومانی باعث شد. منم حسن پپه. ناکس خودتو تو پم بنزین داشت. حالا مثلا من خیلی ارادت دارم خدمت بروز، خیلی خیلی لطف داره در حق من. بروز یکی از بهترین بازیگرهای سینمایی. هر موقع هم که توی لس آنجلس هم دیگر میبینیم، خیلی لطف داره، میاد و خلاصه یه دستی رو شونه میذاره. یکی اونه، یکم سپنسر تریسی. سپنسر تریسی. Oh my God, I love that man. I love his work. The thing about him, I love his comedy, and that was it. I mean, I think the way that I look at it, let me put it this way: there are actors that I really, I have lots of respect for them, and I enjoy watching. بازیگرای زیادی هستن که نوید خیلی براشون احترام قائله و خیلی دوستشون داره. شرمنده. آره، خلاصه. ولی چیزی که هستش به نظر من
معلمای من مردم توی خیابون هستن، اشخاصی که من باشون برخورد دارم. گاهی اوقات مثلا میرم قهوه میگیرم دم اسکا اتوبوس که وامیستم، بعد اگه یه نفر ببینم که حرکاتش یا راه رفتنش خیلی جالبه واسه من تا حالا ندیدم. چیکار میکنی؟ مثلا از روش نوت برمیداری کپی میکنی برای نقشات؟ آره، من دنبالش راه میفتم. I'm scary. I'm sorry. نه جدی میرم و موقعی که وزنشو، چون هر کسی وزنشو جای مخصوص بدنش حمل میکنه، موقعی که میتونم حرکاتشو بتونم بگیرم یا طرز راه رفتنشو بتونم بگیرم، طوری که برخورد داره میکنه با مردم، طوری که حتی سرشو تکون میده و میچرخونه نگاه میکنه به مردم، اونه که من کاملا جذب میکنم. بعد that was my homework، این کار مدرسه من انجام دادم، میرم خونه. تکلیف روزانه تا تکلیف روزانه من انجام. آره. فیلم مورد علاقه دوران نوجوانی چی بوده؟ شعله. یه دو ستی نهی دوره یه خیلی تحت تاثیر فیلم قرار گرفتی فکر کنم. اصلا اون فیلم من سعی میکردم اون موتور سواریش کارهای حرکاتش رو. نه، شعله خوب بودش. فیلم های زیاد بود. شعله یکی از فیلم های بودش که من شاید شش هفت دفعه من فیلم رو دیده باشم. چه فیلمی رو؟ این یک سوال خیلی البته خاصه که معمولا از چقدر خاصه؟ خیلی خاصه. خیلی خاصه. خیلی خاصه. بفهمید. خالخالی هستن. خالخالی. بفرمایید. بگو. چه فیلمی رو مثلا من شده یک فیلمی رو بیشتر از مثلا 15 بار دیده باشم؟ هستن کسایی که اینجا مثلا فیلم‌های مختلف، مثلا بچه های اتاق فرمان هستن، یکی از دوستانمون فیلم بربر دفتر فکر می‌کنم 50 بار تا حالا دیده. واو. تو حالا فیلمی بوده که بتونی مثلا بیشتر از مثلا 5 بار 6 بار ببینیش به جز شعله؟ به جز شعله فیلم‌های وسترن من زیاد نگاه می‌کردم و کلینت ایستوود، handful of dollars، خوب بد زشتش و گود بد، یک مشت دلار میشه، یک مشت دلار برای یک مشت دلار. آره، از چند دلار بیشتر دو تا فیلم بودش که پشت به پشت با هم چیز کرده باشه. اینا فیلم های وسترن خیلی دوست داشتی؟ بس آره، خوب بد زشتش هم گود بد این ای و اون رو من شاید 4 یا 5 دفعه دیده باشم. نقش های زیادی بازی کردی؟ با. ولی خب بیشترش منفی بوده، نقش منفی بوده. من هیچ موقع نقش منفی بازی نکردم. پس ما اشتباه میدیدی؟ نه، من به شخصه هیچ موقع نقش منفی بازی نکردم. کاراکترش، یعنی شخصیت اون آدمی که بازی کردی منفی نبوده؟ نه، شخصیتش، کاراکترهای من هیچ موقع منفی نبودن. یعنی مثلا برای فیلم سنگسار سوریا اون شخصیت منفی نبود به نظر تو؟ شخصیت هیچ موقع به نظر خودش، به شخصیت که به خودش منفی نگاه نمی کنه. مردم چی؟ مردم، اون نظر مردمه، این نظر شماه. من دارم میگم شخصیت هایی که من بازی کردم، اون شخصیت ها هیچ موقع به خودشون به چشم منفی نگاه نکردن. این خیلی مهمه. خیلی جواب قشنگی بود. این خیلی مهمه. باری جواب. موقعی که چیز میکنم. باری جواب. خیلی قشنگ جواب. سخت‌ترین نقشی که بازی کردی کدوم نقش بوده؟ سخت‌ترین نقشی که بازی کردم علی توی سنگسار سوریا بود. از چه نظر سخت؟ چرا سخت بود؟ یعنی البته من بگم که من خودم قبل از اینکه برنامه شروع بشه باز دوباره، من البته فیلم رو دیده بودم ولی خب خواستم دوباره یک بار دیگه مثلا صحنه‌های حساس فیلم رو نگاه کنم. تمام مهره‌های گردن من و کمر من از دیدن صحنه‌های مختلف فیلم درد می‌گیره. می‌دونم. و همه‌ش هم به خاطر بازی توئه. ممنونم که مرسی. خواهش می‌کنم. پول ماساژش تو من میدم. نه، شخصیت علی، ببین موقعی که ما فیلم برداری شروع کردیم، صحنه‌های سنگسار ما شروع کردیم. اول سنگسار، یعنی اول سنگسار بود و من هیچ موقع یادم نمیره روز اولی که ما داشتیم، روز اول یا دومی که ما داشتیم فیلم برداری می‌کردیم، موقعی که موژان مارنو که نقش سوریا رو بازی می‌کنه، موقعی که موژان اونجا بودش و این توی
سوراخ گذاشته بودنش توی همون چاله گذاشته بودنش و من باید بهش سنگ می‌زدم. طوری ما اونقدر رومون فشار اومد که موجان داشتش توی چاله گریه میکردش که منو بیار بیرون، منو بیارین بیرون، منو بیارین بیرون. من از این مرد داشتم گریه میکردم، من نمیتونم این کار بکنم، من نمیتونم این کار بکنم، که جفتمون اومدیم بیرون و ما دوتایی هم دیگر بغل کرده بودیم یک گوشه و دهتو باید متوقف میکردن فیلم برداری واسه چند هستی که ما بتونیم خودمون رو دوباره پیدا بکنیم، شخصیت ها رو پیدا بکنیم. فیلم بود در واقع آره، خودمون از بمان هنر پیشه واسه ما مشکل بودش که اون شخصیت ها رو بازی بکنیم. ببین من توی خانواده به یه طرز فکر بزرگ شدم که مثلا میگن بهش زیر پای مادرته، ببوس تو برو تا بری تو بهشت. و من این شخصیت رو من باید پیدا بکنم. من مادرم موقعی که این فیلم رو دیده بود به من زنگ زد و پای تلفن داشت گریه میکرد. بعد گفتم چی شد مامان؟ گفت آره من فیلم سنگسار رو دیدم الان. گفتم آخه تو این فیلم واسه تو نیستش، تو چرا رفتی این فیلم رو نگاه کردی؟ من معذرت میخوام، میدونم فیلم سنگینه این بر. گفت نه من واسه فیلم گریه نمیکنم. گفتم واسه چی داری گریه میکنی؟ هیچ موقع یادم نمیره. من برای این دارم گریه میکنم که میدونم خب این آبتون چه خوبه. من برای این دارم گریه میکنم که میدونم تو با خودت چیکار کردی که بتونی این شخصیت رو بازی بکنی. So that character was very very difficult. I hated my for 6 weeks. برای 6 هفته من نمیتونستم عوض بکنم، نمیتونستم شخصیت باشم و هنرپیشه باشم. برای 6 هفته تصمیم گرفتم که من به عنوان شخصیت زندگی بکنم. و شب و روز علی was there. نوید توی صندوق بود. علی تبدیل شده بودی به علی. علی کسی بود که همه کارا رو داشت میکرد. و هیچ موقع یادم نمیاد موقعی که تموم کردیم فیلم رو که تموم شد گفتن اوکی رپ فینیش تمومی تو برو. اولین کاری که کردم رفتم توی پلوی میکاپ آرتیستمون بهش گفتم که خواهش میکنم منو شیپ بکن، صورت منو بزن و موامو کوتاه بکن. و تا 2 هفته بعدش من هر دفعه تو آینه نگاه می‌کردم علی رو می‌دیدی باز؟ علی رو می‌دیدم. I was very scary. خیلی واقعا نقشه بسیار حالا من ممنونم. نه مثلا مرسی. من فقط می‌خواستم بدونم که یکی از ببین داستان واسه من خیلی مهم بودش، درست یا غلط. یک چنین اتفاقی، افتادن یک چنین اتفاق به نظر من اصلا غیر قابل باوره و بر ضدش هستم. با هنرمندهای زیادی همبازی شدیم و همبازی بودی و همبازی خواهی بود. به نظرت کدوم یکیشون، البته میدونم همشون با استعدادن، همشون بازیگرای خوبی هستن، ولی خودت بگو که کدوم یکی از بازیگرا به نظرت با استعدادتر، باحالتر و بهترین بازیگری بودی که باهاش همبازی شدی؟ بهترین بازیگر باشم من همه هر کدومشون به من یه چی کادو دادن، یه هدیه بوده. کار کردن با اونا واسه من یه هدیه بوده، یه چیزی از من ازشون یاد گرفتم، یه چیزی به من دادن که من هیچ موقع امکانش نبوده که اون چیز رو از یه نفر دیگه بگیرم. واسه همین شرمنده ولی جواب ندارم برات. من واسه همشون واسه من کدومشون بیشتر which one had more fun playing with. I mean شوخی با مثلا چیز اینا مثلا با تام هنگس خیلی خوب بوده. تام هنگس واقعا مرد راحتیه و نه میام از سر صحنه موقعی که ما چارلی گلسون وارد داشتیم روش کار میکردیم
میام از سر صحنه هستم، در که وارد میشد، از سر وارد صحنه که میشد، تمام حتی بکران اکترامون همه که نشسته بودن، تام با همه دست میداد سلام، تام هستم خودشون رو میگرد که خیلی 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 مرد خاکیه خیلی مرد خاکیه و خیلی بودن که لذت بردن. کدومشون بوده که موقعی که باش بازی میکردی بازی کردنش، نقش آفرینیش تحت تأثیر قرارت داده، مثلا گفتی واو مثلا این دیگه چیه؟ با کلر من خیلی لذت بردم موقعی که با کلر دنس کار کردم. کلر دنس بازیگر سریال هوملند هست که ما با نام سرزمین مادری به زودی پخشش رو از فارسیوان شروع میکنیم، یکی از بهترین، زیباترین و هیجان انگیزترین و پر تعلیق ترین سریال های تاریخ تلویزیون محسوب میشه که نوید هم در این سریال در نقش ابو نظیر، یکی از شخصیت های اصلی داستان، بازی بسیار زیبایی داشته. مندی پتنکن نقش سال رو بازی میکنم، مندی خوب بودش، لذت بردم. بعد با دمیان کار کردم، دمیان لویز موقع که ما با هم دیگه کار میکردیم، تو چشای هم دیگه که نگاه میکردیم، مثلا it was just electrifying. میدونی؟ اونم بازیگر خیلی خوبیه. خیلی من تا وقتی که روی صحنه امی آواردز مسابقه در جوایز امی نایستاده بود و با لهجه انگلیسی صحبت نکرده بود، نفهمیده بودم انگلیسی. همه چیز دارن همه میدونن، همه دیگه خیلی هستن، خیلی بودن که باهاشون کار کردم و واقعا لذت بردم. دوستان عزیز اگه موافق باشین سری بزنیم به اتاق فرمان، در ادامه مسابقه در خدمت نوید نگهبان عزیز خواهیم بود. خب همچنان در خدمت نوید نگهبان، بازیگر خوب کشورمون که من عاشق بازی کردنشم و اصلا کلن دوستش دارم، حالا هم خودشو هم نقشاشو هم اسمشو هم تیپشو کلن عزیز دل منی هستم. بچه از اتاق فرمان یه سوالی هستش که از لحظه‌ای که نشستی روی این صندلی دارن از من میپرسن و تقریبا این گوش من الان دچار خونریزی شده بس که این سوال پرسیده شد، اینکه کدوم یکی از بازیگرای داخل ایران رو که در حال بازی کردن داخل خود کشور هستن رو دوست داری و بازیشون رو میپسند؟ یکی از فیلم کما امین حیایی من شرمنده اسمشو، امین حیایی رو من خیلی از کارش خوشم میاد، چون فکر میکنم اکثر شخصیت هایی که بازی میکنه واقعا تو هنرپیشه رو نمیبینی، شخصیت رو میبینی، شخصیت عوض میشه. بیوتیفول، خیلی خیلی از کارش خوشم میاد. و خانم چی؟ خانم توی فیلم separations ساره بیات نقش خدمتکار رو بازی میکنه، نقش پرستار پدر نقش رو بازی میکنه. من فکر میکنم کارش فیلم بابا. اسم فیلمم separation گفتن از اتاق فرمان اشاره میکنن، اسم فیلم separation یا جدایی نادر از سیمین هستش. خسته نباشید. سلام باشین خوشحال و این من فکر میکنم خیلی فکر میکنم که باید نامنیت میشد، باید یه جایزه میگرفت، فوق‌العاده بود کارش. اون فیلم مثلا نظر داشته اون فیلم چی بود؟ Beautifully done. من چیزی که بودش فیلمی بود که حتی یک لغت و یک فریم زیادی نبودش، همه چی به اندازه بود و درست به اندازه، دقیقا. It was a beautiful mixture. It was a beautiful mix. به عنوان یک شخص حرفه‌ای در زمینه سینما، به عنوان یک بازیگر، آخر فیلم فکر می‌کنی چی میشه؟
فکر می‌کنی با بچه بابا باز من اینجوری باید بگم آره. خوبی فیلم به نظر من این بودش که طوری که فیلم ساخته شده بود هر کدوم از ماها خودمون رو میتونیم بذاریم جای اون شخصیت ها و آره. طوری که آخر فیلم باز نگه داشته شده بود یا مثلا مونده بود که آدم ببینه چیکار میتونه بکنه من فکر می‌کنم واسه این بودش که سوال بودش سوال اینه که تو چیکار می‌کنی بریم سراغ هوملند نقشت رو در سریال هوملند چجوری بهش رسیدی و چجوری شکل دادیش؟ وقتی میگه چجوری بهش رسیدم منظور اون چجوری نقش رو گرفتم یا چجوری آره دیگه نقش... خب به هر حال اون کسی که فیلمنامه رو مینوشته مطمئنم تصور دیگه ای از شخصیت ابو نظیر داشته من نمیدونم چه تصوری داشتم ولی برخوردی که من داشتم اینه که من هاوارد گوردون پرودوسر فیلم رو میشناختم و رفتم بهش گفتم فیلمنامه رو خیلی دوست دارم عبدالنظیر رو کی بازی میکنه بهش گفت نمیدونم گفتم من میخوام نقش رو بازی بکنم عبدالنظیر یعنی شخصیت عبدالنظیر رو از اول دوست داشتی که بازی کنه من فیلمنامه رو که خوندم با وجودی که عبدالنظیر توی پایلت فقط دو تا خط بیشتر نداره به مجرد که خوندم اونقدر عمیق بود این شخصیت واسه من که میخواستم این شخصیت رو بازی بکنم بعد من باش صحبت کردم رفتیم با الکس گانزا که تولید کننده دیگه فیلم هستش نشستیم صحبت کردیم و بهشون گفتن چرا تو میخوای این شخصیت رو بازی بکنی گفتم واسه اینکه چیزی که من میبینم من یک پدر رو میبینم یک معلم رو میبینم و میخوام اون نقش رو من میخوام به وجود بیارم نظر هم داری توی تغییر مثلا کارها یا شخصیت این داستان گفت مثلا دلم میخواد اینجوری باشه یا این مثلا کارگردان مثلا چیزی بگه تو بگی نه من ترجیح میدم اینجوری باشه چند دفعه اتفاق افتاده که مثلا ببین ما شخصیت روزی به دنیا آمد واسه من که من عینکش رو پیدا کردم ما موقعی که داشتیم فیلم برداری میخواستیم فیلم برداری شروع بکنیم گفتم این شخصیت عینک داره گفتن اوکی نزدیک 50 60 تا عینک واسه من آوردن گفتم نه اینا رو نگاه کردم گفتم نه هیچ کدوم از اینا عینکش نیستش رفتیم خرید تمام مغازه شارلات رو ما دونه دونه میرفتیم نگاه میکردم که این عینک رو پیدا بکنم بالاخره یه دونه مغازه کوچولو پیدا کردم رفتم تو مغازه و این به مجرد که من این عینک رو گذاشتم برگشتم تو آینه نگاه کردم دیگه من نبودم یه شخصیت دیگه بود و گفتم اوکی این عینکا اینه این عینکاشه بعد درون شخصیت روزی که به دنیا آمد ما آخر صحنه آخر پایلت رو اول فیلم برداری کردیم یعنی اون اولین دفعه بود که من با دمیان کار میکردم و اون صحنه ای که پال واکر رو داره میزنه اون صحنه موقع که من میام تو که داستانم میخوای لو نده نه داستان لو نمیدم ولی چیزی که هستش ولی حالا پایلوت دیگه پایلوتش تماشا بکنین داستان خوبیه تماشا بکنین ولی موقع که آمدم اون صحنه آخر موقع که من سرشو داره گریه میکنه سر دمیان من میذارم رو شونم اون صحنه اصلا توی فیلمنامه نبودش یعنی اینا خیلیش ایمپرووایز شد در اون لحظه احساسی که در من به وجود آمد و کانکشنی که من داشتم با دمیان لویس اون فکر میکنم برث تولد ابو بود ابو نظیر تولد ابو نظیر توی فیلم یکی از بهترین توی سریال هوملند یکی از بهترین بازیگرای فکر میکنم زن دنیا از لحاظ استعداد بازیگری بازی میکنه کلر دنس تو بیشتر باهاش آشنایی آیا کلر بیرون هم یک شخصیت قوی داره یا نقش فقط نه فکر میکنم شخصیتا کلر خیلی قوی هست و در ضمن خیلی ساکته واقعا؟ خیلی ساکته من طور که من باهاش برخورد کردم بیرونم که هستیم صحبت میکنه ولی خیلی چیز
She's very private. She's very. I mean, this. این شخص برداشت منه. ممکن داره با بقیه طور دیگه بوده. ولی تو مجلس هم که من دیدم. شاید تو می‌ترسیدی مثلا به خاطر اینکه. ببین یکی از چیزایی که هستش موقعی که ما با هم دیگه کار میکنیم سعی میکنم تا سر صحنه هم که هستیم خب ما شوخی ها هستش جوکا هستش آخر هفته ها دور هم دیگه که جمع میشیم ولی موقعی که وارد فضای استودیو میشی she's kind of clear and carry and I was kind of abu on Navid and that's هر دوتا تو میشرفیم توی شخص هستی آره there is یه مقدار فاصله هست به خاطر اینکه شخصیتاتون توی داستان آره. فیلم هم فاصله آره. داره مجبور میشین که من سعی کردم آره سعی کردم just keep your distance خب خودت چجوری هستی در زندگی واقعی توی فیلم که آدم فوق العاده آروم صبور و واو فکر میکنم زندگی عادی فکر میکنم 180 درجه فرق کنه با من توی زندگی عادی من فکر لحظه ها مهمه یکی از اتفاقایی که واقعا زندگی منو تغییر داد سال 98 من توی یک اثر صحنه فیلم برداری داشتم برمیگشتم توی مکزیک و کمربندم نبسته بودم که البته مهم نیستش کمربنداتون رو ببندین همتون ولی موقعی که برمیگشتم افتادم توی دره و موقعی که با ماشین من داشتم میرفتم پایین یه دونه ون بودش ون هفت مسافره هفت سیته هفت صندلیه و من این دستگیر فرمون که گرفته بودم و ماشین داشت میرفت پایین اولین چیزی که آمد به نظرم معذرت میخوام اولین چیزی که آمد گفتم دوربین کجایی یه چین اتفاق دیگه نمیفته و ماشین همجوری داشت چرخ میخورد جاست میرفت پایین ولی همه چی سلو موشن میشه همه چی صحنه آهسته میشه صحنه آهسته میشه و موقعی که تو لحظه ها رو میبینی هر برگ درختی که میخورد تو صورت من چیزهایی رو میدیدم که گفته بودم فردا انجام میدم فردا این کار رو میکنم فردا اون کار رو میکنم پس فردا این کار رو میکنم پس اون فردا اون کار رو میکنم و موقعی که ماشین داشت چرخ میخورد بعد ماشین با سر رفت پایین و همینجوری که داشت میرفت پایین من فقط این داشتم نگاه میکردم میگفتم خب یعنی واقعا من قبولش کرده بودم و دوتا سنگ بودن ماشین خورد روی سنگ و من از توی پنجره آمدم بیرون افتادم ماشین افتاد روی من بین دوتا سنگم ماشین روی من بودش و آمدم بیرون I had to climb back up برگردم بالا که چجوری من رسیدم بالا خودش داستان دیگه ایه بله اون لحظه موقعی که من رو بردنم بیمارستان و رفتم چه شد روی تلفنم من نوشتم امروز فرداست و این امروز فرداست از اون موقع سعی کردم مرام زندگیم باشه چرا میگی فردا این کارو میکنم اگه واقعا قرار انجامش بدی انجامش بده همین امروز اگه قرار نیست انجامش بدی پس دیگه نگو فردا انجام میدم چون فردا باز کار فردا داری که باید انجام بدی خیلی قشنگ کارا که تموم نمیشه دقیقاً تو کار هر روز رو همون روز انجام بده موقعی که منو بردنم بیمارستان هایپو پاترو گفت اگه تو کمربند میداشتی هیچ موقع سروایو نمیکردی هیچ موقع زنده نمیموندی تو این تصادف مثلا اینکه موقعی که ماشین دیدن من عکس دارم ماشین مثل آکاردئون که کوچیک شده باشه و پیام اخلاقی منفی هم در واقع داد به جوان هایی که کمربندتون رو نبندین بهتره من نمیگم کمربند نبند من دارم میگم یه چیزی هستش هیچ موقع سعی نکردم تو زندگیم کار یکی دیگر رو کپی بکنم اون توی سعی کردم زندگی خودم بکنم شما زندگی خودتون رو بکنید واسه خودتون مسیرتون رو پیدا بکنید همه با هم دیگه فرق دارین هیچ کسی یه جور نیست کنید نه به کار هم دیگه فوزو بزن مردم زندگیشون بکنن پیام آخرش این بود که کلا فضولی نکنید آره قول داده بود به ما که آخر مصاحبه یک بازی باحال با ما داشته باشه و هر اتفاقی که براش در این برنامه افتاد رو قبول کنه همراه ما باشید تا ببینیم ما چه نقشه‌ای
یا در واقع ببینیم چه نقشه‌ای برای من و نوید کشیدن بچه ها. فوتبال دستی، اما نه فوتبال دستی عادی. چجوریه میساق جان؟ امروز ما تصمیم گرفتیم چشمای مهمون و سینا رو ببندیم، بتونیم با چشم بسته گل بزنیم به هم دیگه. حالا ما باید به هم دیگه بزنیم. خب ببینم کدومتون میتونه اول گل بزنه. خب ولی چه جوریه؟ چشا رو می‌بندیم؟ موبایل سنتر بشیم. میساق اینجا داوره و توپ رو دوباره میندازه وسط و ما دوباره ادامه میدیم. اجازه بدید با چشم بسته با تمرین شروع بکنیم. تمرین بکنیم. تمرین بکنیم. واو. He looks like Zorro. Man, I'm serious. The hair and that—the only thing that he needs. But I don't see Let me see how you look like one. Brian, let me. I'm looking like a balder Zorro. Zorro catcher. خب خیلی تنگ نیست؟ نه عالیه. یکی دیگه اینم هست. خب من توپو میندازم توی زمین، صدای توپو که شنیدین شروع میکنیم. بله. بریم. خب فقط میخواستم مطمئنشم ببینم نگاه نمی کنین یا نه. توپ رو کجا میندازی؟ توپ هنوز تو دست خودم. وایسی نزبه. آماده؟ داشتم آزمایشتون میکنم. آماده؟ یک، دو. توپ کجایه؟ جلوی فوروارد پاس میده. فوروارد بکورده کجایه؟ برو انام نزدیک بود. در بود زبان عالی تیم بارسلونا. داورم دیگه شد که بزنگ راه نماییتون بکنم. سینا همونجا که هستی شد کن. همونو شد کن. گل. خب چند تا گل میزنی؟ سه تا گل. سه تاییه؟ سه تاییه. سینا تقلب کردی؟ نه بدون تو نگاه نکرد. سینا مگه جون من سر راه داره قسم یکی دیگه جون یکی دیگه رو خود میتونیم به جون من قسم بخوریم. به جون میساق تقلب نکردم. آماده؟ بریم گل بعدی؟ آماده؟ بریم. یک، دو. خواهش بکنم زودتر گل بزنیم. چشم گل بزنیم. ای وای سینا نوید آخ سینا در بوده تو بپار سینا شد وایسا نمیدارم کی زره. بریم گل آخر رو ببینم کی میزنه. این دیگه فاینال. این دیگه فاینال. اون وقت جنگ فاینال میخوایم بریم ندونیم چی شد. آماده باشین. یک، دو. بریم گل آخر. گل سرنوشت ساز بازی های امشب چندشنبه با سینا. سینا دروازه تو بازی تموم شد. وایسا حالا رسیدیم به مرحله ای که بازنده رو من مشخص کنم. هیچ کدومتون نمیدونین کی باخته دیگه. ازتون خواهش میکنم بیان اینجا وایسین. نوید جان بیان اینجا دست نزنیم به زمین. پر ملخ این زمین فوتبال رو خیلی وقت تمیز نکردیم. همینجا وایسین کنار دیگه. دوستای خوبی باشین یه دقیقه. خب با این یوزی نمیدونم AK-47 چیه. من با این مشخص کنم کی برده کی نه کی نه برده کی هستش. من الان میام اونجا شما دیگه من نمیبینین. به بازنده قرار من شلیک بکنم و هم خودشون میفهمن کدومشون بازنده است هم شما. آماده این؟ کجا میزنی؟ کجا قرار بزنی؟ تو صورت؟ فکر میکنی کدومتون فکر میکنی کدومتون دستشو بگیری بالا. اونو که فکر میکنی باخته دستشو بگیری بالا. تو بودی تو کشی متاسفم. خیانت کار. حرف آخرتو بزن. حرف آخرتو بزن. چه صورت من و الان دلم هستم. سینا دلم میخواست یه روز دیگه بیشتر بهت وقت بدم ولی مطمئن بشیم مرده. استادی گوگر نه مرده. این وضعیت چیکار میکنین شما دوتا؟ باخته دیگه حواسو جمع کنین. گفتم جمع کنین شما چیز نشه. این وضعیت اینا واسه من درست کردم. اینا با این باید بزن. من مثلا میخواهم سو مرسی من دیدی ضربه آخر رو محکمتر زدی. نمیدونستم این چجوری کار میکنه. شکر
دوستان عزیز، به پایان مسابقه رسیدیم. نوید عزیز رو خیلی لطف کردی. متشکرم. دوستان عزیز، تا بخش بعدی برمیم. منم خودم رو کشتم که خیلی همتون رو هرد. برنده قسمت 12 برنامه محمود میرزایی. ایشون 2 هفته فرصت دارن تا مدارک لازم رو ارائه بدن و جایزه خودشون رو دریافت کنن. رسیدیم به پایان برنامه این هفته. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. نظرات خودتون رو با ما در فیسبوک و توییتر و اینستاگرام در میون بذارید. هشتگ‌های برنامه رو فراموش نکنید که فیلم بردارمون اون پشت بیهوش شد و اصلاً نگران نباشید، کنترل خودتون رو حفظ کنید. بچه ها الان با آمبولانس میان، کامرامن و یا فیلم بردار ما رو که زیبی شده بوش میبرن بیرون. منم از همین در میرم بیرون. خدا حافظ. ما باید یاد بگیریم شوخی رو جدی نگیریم.